به نام ایزد پاک و سلام خدمت شما همراهان و دوستان عزیزم. دوست داشتم در مورد آیتم بندکشی در فهرست بها که بر حسب متر طول 1 متر مربع ارتفاع دیوار حساب میشه توضیحاتی رو بدم و بدونیم که میزان طول بندکشی در 1 متر مربع ارتفاع دیوار در 1 متر مربع دیوار یا آجرچینی چجوری به دست میاد و بعد اینو بستش بدیم برای دیوارها به طور آجرچینی ها به طور کلی. در نمایی که از شکل مشاهده میکنید متوجه خواهید شد که ما عرض دیوار رو به اندازه 1 متر و ارتفاع دیوار رو به اندازه 1 متر کشیدیم. یه نمایی از دیوار هست که در آجرچینی دقت بفرمایید ما بندهای قائم داریم که براتون مشخص دارم میکنم و یه سری بندهای افقی داریم. حالا ما باید بدونیم که تعداد این بندها در دیوار چند تا هست و بعد در چه عددی ضرب بکنیم تا بتونیم متر طول بند افقی و بند قائم رو به صورت جداگانه حساب کنیم و در نهایت با هم جمع بکنیم تا متوجه بشیم در 1 متر مربع ارتفاع دیوار چه میزان طول بندکشی قائم و بندکشی افقی داریم. چیزی که اینجا مشخص میکنم براتون توی نمای دیوار براتون واضح هم هست، میگیم عرض ملات ما در بند قائم و در بند افقی 1 سانتی متر هست و ارتفاع بند قائم ما هم 5 سانتی متر هست. خب خیلی واضح. حالا میریم سراغ این ضخامت آجرمون 5 سانتی متر یا ارتفاع بند قائممون. ضخامت ملات رو هم گفتیم 1 سانتی متر. میخوام بدونم تعداد رچهای من در 1 متر ارتفاع آجرچینی چقدر به دست میاد. ما گفتیم که این اگر ارتفاع من باشه که 100 سانتی متر هست یا 1 متر، درنچه اگر این 100 سانتی متر رو یا 1 متر رو تقسیم بر ارتفاع یا ضخامت آجر و ضخامت ملات بکنیم، حاصل جمع اینا رو با هم جمع کنیم و این رو تقسیم بر 1 متر ارتفاع رو تقسیم بکنیم بر مجموع ضخامت آجر و ضخامت ملات، تعداد رچهای من در ارتفاع آجرچینی به دست میاد که 16 رچ شده. حالا دو تا بندکشی داریم، یعنی بندکشی قائم داریم و بندکشی افقی داریم که متر طول بندکشی قائم رو اول بریم حساب بکنیم با هم. میگیم تعداد بندهای قائم در 1 رچ آجرچینی. دقت کنید تعداد بندهای قائم من در 1 رچ آجرچینی چند تاست؟ توی شکل چون اسکیل کشیده شده شما میتونید به راحتی اینها رو بشمارید. ما با هم میشماریم 1 2 3 4 5 و 6. خب بعد میگیم که ارتفاع بند قائم من چقدره. تو شکل بازم براتون مشخص کردم 5 سانتی متر. متوجه حتما شدید با توجه به شکل. خب حالا بریم روی فلو چارت. خب پس تعداد بندهای قائم در 1 رچ آجرچینی 6 تا شد. ارتفاع بند قائم من در 1 رچ آجرچینی 5 سانتی متر هست. حالا طول بندکشی قائم من در 1 رچ اگر شما 6 تا که تعداد بندهای قائم بود در ارتفاع این بند قائم ضرب بکنیم، پس اون طول کلی بندکشی قائم در 1 رچ آجرچینی به دست میاد که شده 30 سانتی متر. و حالا در 16 رچ آجرچینی اگر بخوایم حساب بکنیم یعنی 16 تا 30 تا در واقع 480 سانتی متر میزان طول بندکشی قائم من شد. بریم سراغ بندکشی افقی که در عرض دیوار اتفاق میفته. تعداد بندهای افقی در 1 متر ارتفاع دیوار یادتون هست در اینجا توی نما براتون مشخص کردم ارتفاع دیوار اینه. تعداد بندهای افقی من در ارتفاع دیوارم 16 تاست. حساب کردیم این تعداد رچها و بندهای قائم با هم بندهای افقی با هم یکسان هست. پس این میشه 16 تا. اما تعداد طول بند افقی من در 1 رچ آجرچینی چون عرض دیوار رو گرفتیم 100 سانتی متر، پس در نتیجه طول بند افقی من هم 100 سانتی متر هست. اگر این دوتا رو در هم ضرب کنیم طول بندکشی افقی من در 1 متر ارتفاع دیوار و آجرچینی میشه 1600 سانتی متر. درست شد؟ 1600 سانتی متر. حالا میایم اینجا کلش رو حساب میکنیم.
میگیم بندکشی من که شامل بندکشی قائم بوده و بندکشی افقی بوده، طول بندکشی افقی 16 متره و طول بندکشی قائم من در ارتفاع 1 متر دیوار 4.8 متر است. در نتیجه حاصل جمع این دوتا میشه 20.8 در 1 متر مربع دیوار، یعنی میزان متر طول بندکشی در 1 متر مربع دیوار هستش چقدر؟ 20.8 سانتی متر. پس ما وقتی که یه جای آجرچینی داریم، میزان متر مربع آجرچینیمون رو اگر در عدد 20.8 متر ضرب بکنیم، در نتیجه میزان متر طول بندکشی در اون حد سطح آجرچینی رو به ما خواهد داد. امیدوارم مطلب رو خیلی خوب توضیح داده باشم خدمتتون و براتون قابل درک باشه. خیلی لطف میکنید اگه من رو حمایت بکنید تا مطلب بعدی رو ما برای شما بگذاریم. انشالله در پست بعدی و مطلب بعدی میخوام انواع بندکشی ها رو براتون توضیح بدم و آیتم فهرست ها رو. تا صبح دیگر، بدرود.